چند وقت بشه؟ یک ماه شد. یک ماهشه. عیب نداره، من از آن اقامم میگم. اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله اشهد ان محمدا رسول الله و ان علی ولی الله حی علی الصلاة حی علی الصلاة حی علی الفلاح حی علی خیر العمل حی علی خیر العمل الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله اشهد ان محمدا رسول الله ان علی ولی الله حی علی الصلاة حی علی الصلاة حی علی الفلاح حی علی الفلاح حی علی خیر العمل حی علی خیر العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله اکبر لا اله الا الله. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. بگیرش. از شما درد زنده باشی. دیگه بدینش به بهترین مادرش. لحظه ها. بدینش به مادرش. بگیرید خانم. ماشاءالله.